اثر هنری ارزشمند چه ویژگی‌هایی باید داشته باشه شما بگین تابلو ارزشمنده؟ یه اثر ارزشمند در وهله اول باید تکونم بده و اون سخت انگشت گذاشتن روش که یعنی چی. یه جای اینجاتونو بگیره و همون ممکنه یه نقطه باشه در یک سطح بزرگ، ممکنه یه چیزی باشه که 5 سال روش کار شده با ریزه‌کاری قلمکار باشه، هرچی یه چیزی که پیش میاد کمتر پیش میاد ولی وقتی میبینی یه چیزی میبینید میخکوبتون میکنه، این انگشتش نمیشه زور، ولی وقتی پیش میاد آدم میدونه که این یه چیزی داره. منم موزه که میرم، گالری که میرم، دنبال همین میگردم. خیلی کارا رو الان مثلا خیلی سریع از جلوشون رد میشم، اونایی که ششم میگیره میذارم وقتم با اونا صرف میکنم. جوان‌تر که بودم جلو هر کاری وای میستادم، سعی میکردم خب اینو درکش کنم. الان سریع رد میشم، فقط اونایی که گرفتم برمیگردم، یه ساعت مثلا وای میستم سر اون کار. شما چه تعریفی از هنر سنتی دارین و چه تعریفی از هنر مدرن و آیا این دوتا با هم در تعارضن؟ خب دلمشغولی‌های هنر سنتی با دلمشغولی‌های هنر مدرن خیلی فرق می‌کنه. زاده دوران متفاوتی هستن. چیزایی که دوره اون تشویشی که دوره هنر مدرن در مورد زندگی صنعتی داره اصلا یک دنیای دیگه است. هنر سنتی معمولا یه نوع تأییدیه بر همون سنت ها، بر چیزایی که جا افتاده. هیچ چالشی رو معمولا جلوی رو قرار نمیده. هنر سنتی من نمیدونم، مثلا اوج هنر ایران رو در مینیاتورهای دوره شاه طهماسب من میبینم، دوره‌ای که مثلا پرسپکتیو را پیدا کرد به مینیاتور ایرانی، یه چیز عجیب و غریبی شد که نه این بود نه اون. از اون زیبایی‌های خیلی عمیق و جا افتاده مینیاتورهای ایرانی کم شد که اصلا میدونید احتیاجی نمیدید که فضا رو با اون صورتی که میبینید ارائه بده. وقتی یک حوزه صاف نشون میده این یعنی حوض، و این خیلی مثلا ربط داشت به هنر دوران قرون وسطای اروپا که اصلا لزومی نبود که مسیح خیلی رالیستی بکشن، همچین کج و کوله میکشیدن که اون دردش رو بکشه بیرون. مسئله اصلی همون احساس پشتش بود. راستش من شخصا با هنر دوره قاجار هیچ میونه خوبی ندارم و بعدش هم که خب کمال‌الملک اومد، هم تأثیرات خوبی داشت، هم یه مقداری میدونید چون عقب بود از زمانه، یه مقدار پیشرفت هنر نو رو، حالا نگیم مدرن، نو رو در ایران به تعویق انداخت. یه مقداری جالب ترین دوره هنر معاصر ایران برای من دوره مدرنیستای اولیه هستن و اونایی که سعی میکردن یه طوری خودشون رو تطبیق بدن، هم با نگاه مدرن هم هویت، دنبال هویت بومی خودشون بودن و کاراشون مثل همون آقای قندریز مثلا هنوزم خیلی قویه و مهمه. به خصوص که الان در غرب هم حتی یه مقداری نمیشه گفت رجعتی داره میشه، یه نوع حتی نئومدرنیسم هم نمیشه گفت، ولی مدرنیسم یه طوری دوباره باز اهمیت داره پیدا میکنه. تازگی فکر میکردم که حتی هنرمندای مدرن ایرانی که برگشتن با سنت کار میکردن، حتی مثلا دوره سقاخانه رو حساب بکنین، با دید غربی نسبت به هویت برگشتن توی فرهنگ خودشون، دارن اون دید رو پیاده میکنن و اینم برام سوال خیلی جالبه، چون اصولا پدیده مدرنیسم پدیده غربیه و نگاه مدرنیسم که خب حالا میخوایم برخورد حتی بر تجرید وقتی وارد هنر ما شد، خب اصلا کلا این نگاه غربیه. حالا برگشتیم میبینیم که خب آره علمان های تجریدی در هنر ما بوده، در گبا، در فرشا، در کاشیای مساجد و اینا بوده و از اونا میتونیم مایه بگیریم بیایم بیرون، ولی همین دیدی که برگشته اینا رو از دل فرهنگ ما کشیده بیرون خودش غربیه. این برام سواله و جالبه، من این جوابی ندارم، برای خودم هم سواله. نقاشی معاصر ایران در حال حاضر نقاشای خیلی خوبی داریم و
ولی خیلی شدیداً تحت تاثیر کارهایی که در غرب میشه هستن. و اون چیزی که قبلا اشاره کردم، این جریانات آکشن های دبی و کریستیز و غیره که یه مقدار فضا رو کج و معوج کردن. کارهای بسیار عالی همراه کارهای خیلی سطح پایین به این هراجا راه پیدا میکنن، هر دوشون به یه قیمت کم و بیش فروش میرن بعضی وقتا، اصلا کل تصویر رو مغشوش کرده. گرد و خاک این جریان که بخوابه اون موقع معلوم میشه و به نظر من صدمه خواهد زد به هنر ما. ولی بعد از این خاکستر فکر میکنم چیزای خوبی بلند میشه، استعدادهای فراوانی داریم، کارهای خیلی خوبی میشه، ولی هنوز نگاه به غربه. ولی کمتر دوره‌ای بوده دوره مدرن که ما نگاه به غرب نداشتیم. یه طورایی ما همیشه خودمون رو وقتی قبول میکردیم که از طرف غرب بسته‌بندی میشدیم. یه نمونه جالب براتون بگم، دوره قبل از انقلاب بود که یه دفعه لباسای بلوچی و محلی مد شد، آدمای خیلی شیک اونا میپوشیدن و این به خاطر این بود که هیپیا رفتن اینا رو کشف کردن یه طورایی. یعنی خودمونم خیلی وقتا قبول نداریم تا وقتی که از طرف غرب بسته‌بندی بشیم دوباره به خودمون تحویل داده بشیم. یه نکته جالب همیشه در ذهن من بوده، مثلا یک نویسنده مصری رو، یک نویسنده ترک رو، یک نویسنده ژاپنی رو ما نمیریم کشف کنیم، صبر میکنیم غرب کشف کنیم، بعد میایم کارشون ترجمه میکنیم از انگلیسی تازه. هیچ وقت نگاهمون به شرق نیست که ببینیم الان مثلا در ادبیات معاصر کره داره چی میگذره، در ادبیات تونس چی میگذره. اگه نویسنده تونسی کارش رو اونور کشف کنن در غرب مشهور بشه، بعد ما بریم ترجمه کنیم، بعدم تازه مفتخریم که خب این مثلا از طرفای ما اومد. این مشکل همیشه بوده و الان هم هست، بین نقاشای ما هست، بین هنرمندای ما هست. کاش راه حلی براش داشتم، ولی حداقل همین که آدم بتونه مشکل رو ببینه شاید قدم اول باشه. نقاشای ایرانی هستن که جایگاه خیلی بلندی پیدا کردن در دنیا. نقاشی ایران رو نمیدونم. نقاشایی که دنبال رو اینن که نمایشگاه‌های به اصطلاح بزن و برو که یه دفعه یک شب مشهور میشن و به یه طورایی مثلا میگم کاراشون در این هراجا قیمت‌های زیادی فروش میره، اینا هستن. و کسایی داریم مثل نیکزاد نجومی، آقای یکتایی، اینا که کاراشون واقعا در سطح جهانی جا افتاده. بنابراین من میتونم بگم که نقاشای ایرانی هستن که کارشون در سطح جهانیه و مطرحن، ولی نقاشی ایرانی به طور کل رو نمیتونم چنین نظری راجعش بدم. شما نظرتون راجع به هنرهای جدید مثل ویدیو آرت، پرفورمنس یا چیدمان که شما باش مسئله دارین؟ با لغت چیدمان نه با خود چیدمان، فضا پردازی. خب رابطتون با اینا چیه؟ با کار خوب من میتونم رابطه پیدا کنم، ولی من خیلی کارهای ویدیویی رو که میبینم به نظرم نمیدونم کم دیدم که تکونم بده. در مورد کارهای پرفورمنس برام خیلی جالبه. حتی در دانشگاه در آمریکا ما اینو داشتیم که برام جالب بود که کسایی که پرفورمنس کار میکردن اصلا از تاریخ تئاتر مدرن و آوانگارد خبری نداشتن. اصلا خیلی وقتا متوجه نبودن که خیلی چیزا رو که اینا فکر میکنن تازه دارن تجربه میکنن 60 سال قبل مثلا در لهستان کار شده. یا از کسایی مثل گروتوفسکی یا خیلی دیگه اون زمان کارهای تجربی فراتر از اینا کردن. این برمیگرده به همون فقدان عدم آگاهی کامل از تاریخ هنر. اینو من خیلی دیدم توی پرفورمنس آرت، بنابراین واقعا کم دیدم که بگیرتم یا تکونم بده. یه مقدارش به همین برمیگرده که اینا فکر میکنن، خیلی هاشون، نمیتونم همه رو توی کاسه بذارم، خیلی هایی که من دیدم کار پرفورمنس میکنن فکر میکنن یه تجربه‌ایه که برای اولین بار داره اجرا میشه و همونطور که در مورد تعلیم هنر گفتم، برای من خیلی مهمه که پایه محکمی و کلاسیکی باشه و تاریخ هنر هم خیلی مهمه که آدم بدونه کسایی که به هر حال همکار ما بودن، هم دغدغه‌های ما بودن در زمانهای قدیم چیکار کردن، با یه سری از این مسائل که هنوز مشترکه چطوری برخورد کردن. مثلا بگید کاراواچو ممکنه با یه سری از همین مسائل برخورد کرده یه طوری دیگه‌ای بهش جواب میده، ولی مسائلی که برخورد کرده بعضیاش خیلی شباهت داره به مسائلی که نقاش امروز باش درگیره.
ولی متاسفانه در پرفورمنس آرت میگم این از پیشینه اون کار خبر ندارن. نقد در کار هنری بسیار مهم و حالا یه چیز نکته جالبی هم میخواستم بگم، مثل که این خیلی رایج شده و جا افتاده که فرق بین نقد و انتقاد رو متوجه نمیشن خیلی ها، مثل که این دوتا رو یکی میگیرن، در صورتی که مثلا خیلی میشن حتی منتقد هنری. نمیدونم، من فکر کنم منقد هنری باید باشه، چون منتقد کارش انتقاده، منقد کسی که نقد میکنه، آنالیز میکنه. نقد کار برمیگرده خیلی وقتا به چیز دیگه، به هرمنوتیکس و تحویل کار. یعنی خیلی وقتا آدم، یه کسی که میاد کار نقد میکنه یه چیزایی تو خود کار میبینه که خود سازنده این کار آگاهانه بهش واقف نبوده، اونم جای خودشو داره و بعد آدم خود نقاش هم میتونه از این چیزی یاد بگیره برای کارهای بعدی. حتما اون طرف در معرض نقدهای متنوعی بودید دیگه، کار خودتون رو کار دیگران. نمیدونم چقدر از این ور آگاهی دارین. میخوام اگر آگاهی دارین میتونین مقایسه کنین وزن و سبک و سیاق اون ور رو با این طرف، ببینیم چه تفاوت‌هایی ما داریم. نقدهایی که در مورد کار خودم اگه شده، خب تا کنون منفی توش نبوده بزنم به تخته، ولی نقدهای منفی اون طرف میبینید. من میخوام ببینم که بین وضعیت نقد در ایران و وضعیت نقد در اون محیطی که شما الان هستین، اگر میشناسین البته، چه تفاوت‌هایی شما میبینید؟ خب من نقدای هنری اونجا رو کم و بیش دنبال میکنم، حتی در روزنامه‌های محلی اونجا. نقدها هم مثبت هم منفی توشون هست و مثلا منقدام کسایی هستن که جا افتادن و شناخته شدن و میدونید که این پشتوانه هنری داره، آگاهی از وضعیت هنر، تاریخ هنر، شناخته شدن منقدایی که اونجا می‌نویسن، حداقل توی روزنامه و مجله‌های مشهورتر و شناخته شده تر. و من نقدای منفی هم دیدم، ولی منفیاش حالت حمله نداره، یعنی قشنگ میگه که این به این خاطر و به این دلیل این ضعیف این کار و مثلا اینجاش خب تا حدی کار میکنه، اینجاش نه، یعنی قشنگ باز میکنه. ولی نقدای ایران میگم من تا حدی که میتونم دنبال میکنم، نشریات هنری ایرانو، ولی از دوستا آشناهای هنرمند اینجا شنیدم که خب بعضی نقدا رو نمیشه نوشت، اگه منفی بنویسی اصلا نمیدونم بایکوت دشمن میشن برات و بایکوت میشی. بله. شما برای هنرمند نقش اجتماعی قائل هستین؟ هنرمند میتونه همون که شما یک نفر رو بتونین تکون بدین، یه چیزی رو درش تکون بدین، یعنی توی پرسپشن این، توی اون نوع دریافت این از دنیای بیرون یه تحولی ایجاد کردین. این هم زیربنایی تر هم درونی تر از مشت گره کرده است و هم میگم دراز مدت تر تاثیرش. حالا معلوم نیست که این کاری که شما با این مخاطب کردین کجا به چه صورت دیگه جلوه‌ای پیدا بکنه. به این صورت بله، ولی به اون صورت که جلوی گروهی بره و مشت گره کرده، نه، من به اون اعتقاد ندارم. فکر میکنید که عصر دیجیتال میتونه دوران نقاشی رو پایان بده؟ نه، دوران نقاشی، عصر دیجیتال نمیتونه به دوران نقاشی پایان بده. نقاشی هر چند وقت یه بار ناقوس مرگش رو به صدا در میارن و بعد میبینید که هیاهوی پوچی بوده. یه چیز عجیبی نقاشی داره که به اون حالت فیزیکی و انرژی که از دست آدم میاد بیرون، اون ضربه قلم که میگم فرق میکنه وقتی اون از نزدیک میبینین تا اینکه توی کتاب میبینین، اون انرژی که اونجا میگیرین، این فکر کنم چیز دیگه این نمیتونه جایگزینش بشه، حداقل تا اون افقی که من میبینم. چون میگم بارها این سر صدا در میاد که نقاشی مرده، فلان چیز جاشو گرفته، یه مدت بعد نقاشی مرده، فلان چیز دیگه جاشو گرفته، تا حالا که نمرده. و من فکر کنم حالا زنده بمونه. 100 سال دیگه رو نمیدونم. ما همین الان این چیزایی که تو جیبمونه در میاییم، با اونور دنیا در تماسیم، هر اطلاعاتی میخوایم بزنیم جوابش هست. 20 سال پیش اینا تخیلی بود، الان معلوم نیست 20 سال دیگه کجا خواهیم بود. تا جایی که من میبینم ولی هست، نقاشی خواهد بود.